این خیلی طولانیه اما ارزشش رو داره که تا ته گوش کنید. دختره ساعتای 2 نصف شب داشته برمیگشته خونه، توی باغ‌تالار کار میکرده، برای همینم تا دیر وقت سر کار بوده. توی راه برگشت انواع اقسام ماشینا جلوش وای میسادن، واسش بوق میزدن، از پیر بگیر تا جوون، از عمامه‌دار بگیر تا کراوات زن. با خودش میگفت این وقت شب دارم برمیگردم خونه تا این کثافتکاری‌ها رو نکنم. نزدیکای خونه‌شون شده بود، دید یه پسر یه بطری عرق دستش گرفته، همین جوری داره سر میکشه. کلا همون یه راه هم را داشت واسه رفتن به خونه. پشتشو یه نگاه میکنه، میبینه یه ماشین پلیس داره میاد. رو به بالایی میکنه، میگه گر خدای من آن است که من میدانم، شیشه را در بغل سنگ نگه میدارد. دختره وای میسه ماشین پلیس بیاد که امنیتش رو فراهم کنه، اما برخلاف چیزی که فکر میکنه میشه. مأمور نزدیکش میشه و میخواسته از دختره سوء استفاده کنه. پسره که صدای جیغای دختره رو میشنوه بدو بدو میاد سمتش. با